استاد بشیری باطلاقی الهام گرفتم و یک شعر ایجاد کردم، 4 مصرع شعر. اگر اجازت باشد استاد من 4 مصرع شعر را قرائت کنم. بسیار خوب، بسیار خوب. مادامی که در باره آب گفتید، از بالای آب چی میگذرد؟ البته کوپرو میگذرد. شعری من درباره کوپروک است و این خیلی است: آیا ای کوپروک من، آیا ای کوپروک من، به تی تو دریا میگذرد، ماهی میگذرد، پوچاق تربوز میگذرد، لاتکا میگذرد. آیا ای درخت من برگ داری، نوده داری، میوه داری، به هر یک شاخه هایت میوه آویزان، به هر یک شاخه هایت برگ آویزان، نور داری، بو داری، موره. یک شعری تازه ایجاد کردم، برای شما میخوانم. آب را ببین، آب را ببین، این آب پر از لای. یه بخشی در خاطرم اونقدر نمانده است که من کوشش میکنم که تفکر کنم. این آب ببین، این آب ببین، این آب پر از لای ببین، این قوم و این سنگ ببین، این خس و این خاشاک ببین، این لای بین، این گرد بین، این چنگ و این خرسنگ بین، این قهوه نیست این چای است، این قهوه نیست این چای است، از ویتامین ها بای است. نوشید بحری همدیگر، نوشید بحری همدیگر، این آب ببین، این آب ببین، این قهوه نیست این چای است، این آب پر از لای است. تشکر، سلامت باشید. تماشابینان گرامی، شما در اجرای لغل عزیز و نگینه رغوپا و مارخسار صفیه و بنفشه احمد و سرودها میشنوید. در سرکی سنگ شینم تو را یاد کنم، ماننده که کم تا فریاد کنم، کوگاه همه جوره جوره کردم پروازی، من جوره ای جا گویم فریاد کنم، رزوم رزومه نامد رزومه، در مابینی نامدم گل مرزومه، در مابینی نامدم گل مرزومه. سینه ای غم زده را پرز کباب است و بیا، اش در ساغری می پرز شراب است و بیا، ز فراقت به خدا جان و دیلم خسته شده، ز فراقت به خدا جان و دیلم خسته شده، زندگی به تو و به عشق عذاب است و بیا، زندگی به تو و به عشق عذاب است و بیا. شبی بارانی محزونم نشسته کنج تنهایی، دلم خون شد عزیزی من از این بیهوده رهپایی، از این بیهوده رهپایی. شبی باران، شبی باران، شبی باران، این بدی بلند سایه بر سارت که نیاره، نادیده مرست خیلی دارد که نیاره، نادیده
دیدم مربت ملامت کرده جانه ملامت گره بغم گرفتار که نیاره در او پرت شیشته دری پرم میاره تو تا خیره کج مونده غم در دل من جانه تو تا خیره کج مونده غم در دل من جانه